दिल के दरवाजे पे फिर से तेरी दस्तक मांगू तुझसे ही फिर अपनी पहली सी मोहब्बत मांगू شکر بیا اینجا. ببین من مغازه نمیرم، مسابقه دارم. لطفاً برو از مغازه شکر بیار. آخه حلوا رو گذاشتم رو گاز. برو داداشم فدات بشم. نه خیر نمیرم. بیادا ایش. از غمت ای نازنین از سفر میکنم قبله خود من از این سوی دگر میکنم از غمت ای نازنین از سفر میکنم از غمت ای بشرا ماموزه گفته بود اینا رو بیارم. تو چت شده؟ چرا رفتارت اینجوریه؟ هیچی نیست، این وسایل بذار از اینجا برو. چیزی قایم میکنی؟ چیزی قایم نمی کنم. آها داشتی یواشکی یه چیزی میخوردی نه؟ هیچی نمیخورم. غذاشی درست کردی؟ برون ور ببینم. خواهش میکنم برو بیرون. باشه بابا میرم، فقط باید یه بشقاب غذای پر برام بکشی. اون وقت به هیچ کی نمیگم که به بهونه غذا درست کردن. مامان بزرگ اگه ببینه دعوا میکنه. چرا دعوا کنه؟ برای مامان من درست کردی نه؟ حالا اگه یه ذره ازش من بخورم چی میشه مگه؟ اصلا من میرم. ای بابا لوس. خاله زنده داشت بگو راکشی من توی آشپزخونم، بیا اینجا. سلام علیکم زنده داشت. علیک سلام، خیر باشه. راست شکر میخواستم زنده داشت. بابام امروز قبل از رفتن گفت که یه چیز شیرین درست کنم. اصلا حواسم نبود شکر تموم شده. عمو جان گفته امروز برای شیرینی درست کنی. نکنه قراره امروز تو رو شوهر بدن؟ نه زنده داشت همچین چیزی نیست. یه چیزی بگم، اما باید کم کم برا دست به کار بشه. بالاخره هر چی نباشه تو تنها دختر اونی راکشی، تنها بچه‌شی، مامانت هم که نیست. خب باید عروست کنه. خاله کجاست؟ نمیبینمش. اوه خب اون که رفته کراچی با داداش امجدت که اصلا برگردونه. اصلا مگه بچه است که نتونه از خونه مامان بزرگش تنها برگرده؟ نه بابا داستان چیز دیگه، یا حالا بعدم بهت میگم. خب زنده داشت فعلا یه ذره شکر بده. ای وای آره. بسه کافیه؟ آره زیادم هست، فقط 2 نفریم دیگه. ببین بله. مگه برای من نمیخوای بیاری؟ حتما میارم واسهتون زنده داشت، ولی یه قاشق هم حق نداریم به احمد بدینا. اون خیلی بیادبه، بهش گفتم بره شکر بخره اصلا گوش نداد. خب من دیگه برم. خدافظ زنده داشت. خدا نگهدار. سلامت بری. خدا نگهدار. ماشاءالله پسر عزیزم، زنده باشی. رنگ پوستت چقدر روشن شده مگه نه امجد؟ ببینش. کافیه دیگه یاسمین، نوه منو چشم نزن. باشه مامان، ایشون فقط نوه شماست و با ما هیچ نسبتی نداره. چرا مخالفت کردین؟ خب تا اسکو دنبالتون می اومدم دیگه. چه نیازی بود؟ وقتت هدر میرفت. تو باید وسایلتم جمع میکردی. ماما یعنی واقعا شما رو تو دنبال من اومدین؟ مامان شما مگه بهش نگفتین؟ فقط همینقدر گفتم باید خونه بری، بقیه‌شو خودت بگو. داداش امجد فقط 2 سالم مونده، 6 سال گذشته اینجا بمونم، 2 سال دیگم روش میخوام درسمو کامل کنم. مگه اونجا دانشگاه نداره؟
همونجا درستو بخون مامان دیگه. بزرگت اینجا خیلی بهت رسیده. مامانتو فراموش کردی و میخوای همینجا بمونی؟ کافیه. دیگه خیلی اینجا موندی. بشرا رو نمیبینم. حتما خجالت میکشه. چرا؟ مگه خواستگار براش اومده؟ خب عمه‌ش اومده. بیا با من. میخوام باهات حرف بزنم. داداش امجد فقط 2 سال مونده دیگه، لطفاً بذارین اینجا بمونم. عجب گیری کردیم. آی کاملا شبیه حلواهایی شده که مامانم درست میکرد. خدا کنه طعمش هم عین همون شده باشه. بابا خیلی خوشحال میشه. با شنیدن اسم مامان بابا حتما ناراحت میشه. خیلی خوشمزه است. سلام علیکم بابا. علیک السلام. بهش سلام کن. این مادر جدیدته. بیا. اینجا بشین، من میام. دیگه درست نیست خونه ی داییت زندگی کنی. چرا؟ مگه چه اتفاقی افتاده؟ و اگه مشکلی هست چرا 6 سال پیش منو اینجا فرستادی؟ به کرچی عادت کردم. حالا اونجا نمیتونم زندگی کنم. باید به خونه خودت عادت کنی، نه خونه پدرزنت. داداش جون، آبجی این لباساتو فرستاده گفت اینا رو هم بذار. چرا؟ مگه آبجی بشرات پاشت و هنوز که خودش نمیتونست بیاد اینجا؟ از صبح تا حالا بهش گفتم بیاد تو وسایل جمع کردم بهم کمک کنه. خیلی خوب، دیگه دور اطرافت نمیاد. چرا؟ دارم سعی میکنم همینو بهت بگم. مامان بشرا رو برای تو خواستگاری کرده. واسه همین دنبالت اومدیم. بعد از عید جشن نامزدیته، ولی گوش کن. قبل از اینکه این خبر توی فامیل پخش بشه بهتره که به خونه برگردی. چمدونت هم سری جمع کن. خواستگاری کرده؟ حداقل من میپرسیدم. مگه ازدواج مسخره بازیه؟ اصلا قبلا هم پسرمون بوده و الان هم پسرمونه. یاسمین، چرا داری اون از پیشمون میبری؟ نه خیر داداش، خودتون میدونید که مردم دنبال حرف و حدیثن. دختر شمام ناموس ماست. من نمیخوام که به خاطر بودن اصلا مردم پشتش حرف در بیارن. در ضمن باید بگم که مسئله شرعی هم این اجازه رو به ما نمیده. یاسمین، اینم جدمون کلن عارف شده. ماشاءالله بگین زن داداش. پسرم خیلی با حج با حیاست. خب روز 3 عید برای نامزدی بیایید و نیازی نیست خیلی طولش بدیم. جشن عروسی بچه‌ها رو همین امسال برگزار کنیم. چایتون سرد شد، بفرمایید.
من شنیده بودم که ازم رو گرفتی. دیگه جلوم ظاهر نمیشه. یواش حرف بزن. ممکنه صدات بره داخل. اون وقت همه میفهمن که من چایی تو برات آوردم. یواشکی اومدی؟ به چه مناسبه؟ مناسبتی نداره. پس چی؟ راستش ناراحتم، چون تو داری میری. میخوای همینجا بمونم؟ تیفونه. دخترت خیلی عاقله و فهمیده و باهوشه. اول باید در موردمون بهش میگفتی و بعد منو اینجا میآوردی. اصلا فرصتش پیش نیومد که بگم. واسه همین 3-4 روزی ازت مهلت میخواستم. فیض‌الله، من فرصت نداشتم. میدونی من گزینه‌های زیادی داشتم. اگه تو چند روز دیگه معطل میکردی اون وقت من با یکی دیگه. رکشی، شامو حاضر کن دخترم. کی گریه میکنه؟ این چه کاریه دخترم؟ از دیشب خودتو توی اتاق حبس کردی و بیرون نمیای. اون میخواست تو رو ببینه. کی؟ و چرا میخواد منو ببینه؟ اون دیگه مادرته. بابا شما خودتون گفته بودین که راکشی مادر دیگه زنده نیست. از امروز من هم پدرتم و هم مادرت. اینقدر زود از مادر بودن خسته شدی؟ آره دخترم، خسته شدم. خیلی خسته شدم. مادر جای خودشو داره
و پدرم جای خودش. ببین، من کار خلاف شرعی نکردم که به تو که دختر خودمی توضیح بدم. بیا دست و رو تو بشور و بیا پیشش. باید با هم زندگی کنید. باید با هم کنار بیایید. من میرم سر کار. تو هم بیا. به سلامتی همتون اومدی؟ علیک السلام. سفر با اتوبوس خیلی خستم کرد. مامان همین الان براتون شربت میارم. نه خیر، چایی درست کن، سرم داره گیج میره. برادر شوهر، بهت تبریک میگم، شما هم قاطی مرغا شدی. زن داداش در کنار چای قرص سردردم بیاری. ای وای، از پیش پدر زنت اومدی و مریض شدی؟ چایتونم نخواستم، همین که اومدم شروع کردم. نه سلامی نه علیکی. این چه شد؟ ناز علیکی داره دیگه. از این وصلت راضی نیست؟ چرا نباید راضی باشه؟ همین که شنید خوشحال شد. نیششم تا بناگوش باز بود. تا رسیدی مخماش تو هم رفت. یه چیزی بگم مامان، من از صبح بی‌صبرانه منتظر اومدنتون بودم. یه خبر تازه براتون دارم. چی شده؟ خیره انشالله. آره خیره. اول بگین که اون کجاست؟ کی؟ امجد؟ بله. اون وسط راه پیاده شد که شیرینی بخره. خدا رو شکر. وگرنه الان منو توبیخ میکرد که با غیبت پشت همسایه‌ها داری گناه میکنی. کدوم همسایه رو میگی؟ چی شده؟ مامان، این عمو، بابای راکشی، دیروز عروس آورده. خدا مرگم بده. یهویی بی سر و صدا. نرگس، از کجا اومدی؟ از همین شهری؟ از یه شهر دیگه تو رو آورده؟ از سکر هستم. آها، 1-2 سالی بود که فیض‌الله خیلی میرفت سکر رو میومد. خب بهمون بگو پدرت چی کار است؟ فوت شدن. و چند تا خواهر برادر داری؟ این چیزا رو ول کن. اینو بگو ببینم، این اولین عروسیته یا قبلا هم عروس شدی؟ اولی. مادرت اجازه داد زنشی؟ اونم با یه مردی که زنش مرده. حالا خیلی هم پولدار نیست، خونشونم اجاره‌ایه. راکشی عزیز دلم، راکشی. بخور اصلا، این شیرینی نامزدی خودته. بخور داداش جان، خیلی خوشمزه است. نوش جون خودت. اوف، احمد برو اینا رو توی آشپزخونه بذار. زود باش برو. مشکل چی اصلا؟ نکنه از این وصلت راضی نیستی؟ یکی دیگر رو دوست داری؟ نه خیر زنده داشت، موضوع این نیست. واقعا؟ بگو به جون زن داداش. ببینم بچه میری بیرون یا با این جمپایی بزنم تو سر به سرت. باش. داری چی کار میکنی؟ بشرا دختر خوبیه. من کی گفتم دختر بدیه؟ پس مشکلت چیه؟ زن داره چه نیازی بود منو از کراشی بیارن؟ یعنی دوست نداشتی خونه خودت برگردی؟ میخواستی اونجا دومات سرخونه بشی؟ درستش اینه بیای خونه خودت ازدواج کنی و عروستو خونت بیاری.
خدا رو شکر بالاخره توی صورت آقا خنده رو دیدی. به بشرا خانوم فکر کردی و لبخند روی لبت اومد. لبخند بیشتر بهت میاد. میدونی نصف فامیلام توی سکر زندگی میکنن. تو از کدوم محله ای؟ حتما چند تا فامیل منم توی محلتون زندگی میکنن. تو که میگفتی این اولین عروسیته. ولی از گل بینیت معلوم میشه که سالهاست اینو پوشیدی. مگه موقع عروسی بینی و سوراخ نمیکنن؟ تو خانواده ما این رسم نیست. اگه بازجوییتون تموم شده من میتونم برم استراحت بکنم. برو استراحت کن. حالا این بچه بازی رو بیخیال. به بشرا فکر کن و لبخند بزن. خیلی خوب. صورتش رو تصور میکنم و لبخند میزنم. کی گریه میکنه؟ بسم الله. مامان چه جور آدمی به نظر میرسه؟ چی بهت بگم؟ خدا میدونه فیض‌الله با خودش چه فکری کرده. آخه چرا گناه میکنین و پشت یکی غیبت میکنین؟ این کار درست نیست. ثواب و گناهو به مادرت یاد نده. هرچی نباشه همسایمونه. تو خوب و بدشون باید شریک بشیم مگه خب نه؟ اما فیض‌الله مگه خلاف شرع کرده؟ حق داشته که دوباره ازدواج کنه. هم دین این اجازه رو داده هم قانون. خب با یه آدم درست حسابی میتونست ازدواج دوم کنه. من دنیا دیدم امجد. همین که یه نظر دیدمش فهمیدم این زنی که دستشو گرفته آورده از خانواده خوبی نیست. یه ذره مراعات کنید مادر جان. بدون هیچ گونه مدرکی دارین بهش تهمت میزنین. تهمت زدن گناه بزرگیه. امجد چش من نمیتونه فریب بخوره. رنگ و رو و سر و صورتش، حرف زدن و نشست و برخاستش، همه چیش نشون میده که از خانواده خوبی نیست. اگه شک داری آخر هفته فیض‌الله جشن ولیمه میگیره. خانواده زنش هم میان. اون وقت ببین چه جور آدمایی هستن. ولی عمو فیض‌الله میگفت که تو جشن ولیمه‌اش فقط چند تا از دوستای نزدیکش و همسایه‌هاش دعوتن. مثل اینکه خانواده‌اش نمیتونن بیان. دیدی؟ بهت نگفتم. خدایا توبه. عمو فیض‌الله که به ظاهر آدم نجیبیه. بعد از رفتن تو خونه خیلی سوت و کور شده. به من بزرگ بگو که دوباره برگردم کراچی. نه خیر، الان نه. دلتنگم شدی؟ نه خیر، من که دلتنگت نشدم.
ولی چی؟ ولی زنداداش گفت سعی کنم بهت فکر کنم. منم دیشب سعی کردم. زنداداش اینو گفت؟ واقعا؟ زنداداش گفت اگه بهت فکر بکنم دلتنگیم رفت میشه. به من فکر کردی؟ بهت فکر کردم، اما حواسم پرت شد. حواست پرت شد؟ چطور؟ چی؟ اون اصلا نذاش روی تو تمرکز کنم. کی اصلا؟ کی حواستو پرت کرد؟ خاره کاملا درست میگه. همسر منم همچین نظری در موردش داره. بدون هیچگونه مدرکی نمیتونیم بهش تهمت بزنیم، ولی چطور واقعیت رو بفهمیم؟ چون اگه واقعا همچین چیزی باشه پس عمو فیض‌الله کار اشتباهی کرده. آره اینجا محله آدمای نجیبه. دخترها عروسامون میخوان با همچین زنی در ارتباط باشن. چی شده دراش؟ همه چی خوبه؟ خدا کنه خوب باشه. میریم با عمو فیض‌الله حرف بزنیم. عنایت پیش حاج آقا هم میریم، ایشون هم میبریم. بریم منم باهاتون. نه جوونا تو این مسائل دخالت نمیکنن. من خودم با بزرگا میرم خونه‌شون. حتی خودم هم تا وقتی چیزی ثابت نشده هیچ حرفی نمیزنم. بالاخره عمو فیض‌الله همسن بابامه. امجد اگه بابای آدم همچین کاری کنه باید انگشتمای شهرش کرد دور تا دور شهر چرخون تا درس عبرتی برای بقیه شه. تو الان به فکر احترامی؟ چت شده پسر؟ بریم. داداش فیض، مسئله اصلی همینه. ما هم اومدیم پیشت مطرح کردیم. حالا وظیفه تو اینه که اون شک و شبهه‌ای که توی دلمونه رو برامون یه جوری روشنش کنیم. چطور روشن کنم؟ و این چطور وظیفه منه؟ شما هر جوری خواستین فکر کنین اون وقت من بیام به شما توضیح بدم. آدم‌ها تو زندگیشون یه سری روش‌ها دارن، اصول و قوانین دارن. در ضمن مجبوری به همه جوابگو باشی. جواب برای چی؟ مگه من چه گناهی کردم؟ یا از قانون سرپیچی کردم؟ چت شده عمو؟ چرا عصبانی میشی؟ وقتی توی یه محل زندگی میکنیم همه از حال هم باخبریم. این فقط برای تو نیست. هر کی اینجا توی این محل جدید میاد ازش پرسجو میکنن. چرا زود جوش میاری آخه؟ صداشون بزن. با خانواده همسر داشتامون کن. وقتی تو گناهی نکردی پس چی رو داری مخفی میکنی؟ جشن ولیمه هم نمیان. نکنه دختره رو فراری حرف دهنتو بفهم عنایت. عمو اونا رو دعوت کنید، ما رو آشنا کنید و دهن همه رو ببندید. من ولیمه ساده برگزار میکنم. ساده؟ حتی خانواده همسرت هم دعوت نمی کنی؟ اصلا آدرسشو بهمون بده، ما خودمون میریم میبینیم. اصلا شما چی میخواید؟ اول اینو بگید که چی توی ذهنتون میگذره. میخواید بشنوید
پس بشنوید، آره خانوادش جوری نیست که من باهاشون در ارتباط باشم. اون از یه خانواده بابرو نیست که برای دخترشون ابراز خوشبختی کنن و نه گذشتش جوریه که اون بتونه همه چی رو تعریف کنه و نه خانواده و نواده با اصالتی داره که من آدرسشون رو بهتون بدم. دیگه چی؟ وای خدا، مامان، این یعنی شما کاملا درست حد زدید. اما فیض خودش بهتون گفت؟ معلومه دیگه. من به حرفای مردم اعتماد نمی کنم. چقدرم بیشرمانه همه چیو گفته. خدایا، خجالت نکشیده که تو خونش یه دختر جوون بدون مادر او رفته همچین زنی آورده؟ حالا واسه دخترش مگه خواستگار میاد؟ شما دارید به دخترش فکر می کنید. شما باید به فکر همه محل باشید مامان. یه ماهی ممکنه همه دریاچه رو به گند بکشه. حرف زدن یا نصیحت کردن ما هیچ تأثیری رو عمو فیض الله نداشت. به نظرم باید از یه روش دیگه این مشکل رو حل کنیم. یعنی میخوای عمو فیض رو تحت فشار بذاری؟ اگه راحت قبول کنه این به نفع خودشه و الا هر چی سرش بیاد به خاطر اشتباه خودشه. کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده.